این مطلب رو در هر ویدئویی باید تکرار کنم که کریا یوگا تا همین اواخر جز اسرار محسوب می شده و به صورت شفاهی یوگی ها، ریشی ها این اسرار رو به شاگردان خودشون منتقل می کردن. عزیزان، کریا یوگا بسیار مهمه. به خاطر همینه من گذاشتم بعد از تمرینات پلیلیست کندالینی اونها رو انجام بدید. یعنی اشخاصی که میخوان کریا یوگا رو انجام بدن حداقل باید 7-8 ماه تمرینات پاکسازی و بیداری چاکراها رو در پلیلیست کندالینی باید انجام داده باشن تا چاکراهاشون آماده باشه، تا وجودشون تطهیر شده باشه، تا نادیهاشون باز شده باشه. و اگر به یک باره سراغ کریا یوگا بیاید شاید نتیجه مورد نظر رو ازش نگیرید. ولی خب فرض رو بر این میذارم که شما عزیزان تمرینات پاکسازی و بیداری چاکراها رو در پلیلیست کندالینی حداقل به مدت 7 الی 8 ماه انجام دادید و الان آماده تمرینات بسیار پرقدرت کریا یوگا هستید. در ویدئوی قبلی اولین تمرین رو براتون انتشار دادم. در این ویدئو یک سری مقدمات هست که قبل از ورود به کریا باید از اونا اطلاع داشته باشید. این مقدمات رو در این ویدئو من به عرض شما میرسونم. منظور از کریا یعنی انتقال آگاهی یا حرکت آگاهی در داخل بدن، به خصوص در بین چاکراها. یعنی شما به صورت ساده اگه بخوام شرح بدم، هنگامی که آگاهیتون رو مثلا روی چاکرای ریشه متمرکز میکنید برای چند لحظه، آگاهیتون رو روی چاکرای ریشه متمرکز میکنید، بعد آگاهیتون رو انتقال میدید به چاکرای خاجی، بعد از اونجا انتقال میدید به چاکرای مانیپورا، چاکرای ناف. این یعنی کریا، یعنی انتقال آگاهی. این یعنی این که ما داریم آگاهی رو ضمیمه انرژی میکنیم. چرا؟ چون شما توجهتون رو به هر نقطه از بدنتون منتقل کنید، انرژی به اونجا منتقل میشه و همزمان دارید آگاهیتون رو هم به اونجا منتقل میکنید. پس دارید یک انرژی آگاه رو میسازید، یا همون دارید به روح کنترل پیدا میکنید. روح رو دارید هدایت میکنید در داخل بدنتون. این ضمیمه کردن آگاهی به انرژی همون منظوری هست، همون هدفی هست که کریا داره دنبال میکنه. به عنوان مقدمه باید بریم به سراغ بذر صدا یا مانتراها. هر چاکرایی برای خودش یک مانترا داره، یک بذر صدا داره، یا از لحاظ علمی یک فرکانس طبیعی داره. فرکانس طبیعی یعنی چی؟ نمیدونم، احتمالاً کلیپی رو دیدید که یک شیشه رو، یک لیوان شیشه‌ای رو میذارن نزدیک یک دستگاه فرکانس ساز، وقت فرکانس رو تغییر میدن. فرکانس به یک حد خاصی میرسه، اون شیشه، اون لیوان شیشه‌ای شروع میکنه به لرزش. بعد فرکانس رو دقیقاً تنظیم میکنن و این لرزش، این ارتعاشات انقدر شدید میشه که اون لیوان شیشه‌ای خرد میشه، از هم میپاشه. در این لحظه میگیم که فرکانس ساز هم سو شده یا هم فاز شده با فرکانس شیشه. اون فرکانسی که فرکانس ساز داره تولید میکنه همون فرکانس طبیعی شیشه یا اون لیوان شیشه‌ای هست که وادارش میکنه به ارتعاش و رزونانس یا تشدید. این رو در علم فیزیک میآموزید که احیانا شما عزیزانی که دیپلم ریاضی فیزیک دارید از اون مطلع هستید و میدونید دارم چی میگم. به هر حال چاکراهای ما فرکانس طبیعی دارن، چاکراهای ما بذر صدا دارن
یا همون مانترا دارن. مانترا چی هستن؟ هر چاکرایی برای خودش فرکانس طبیعی داره، یک مانترا داره که با حروف سانسکریت اون رو مشخص میکنن. برای مثال چاکرای ریشه، مانتراش یا فرکانس طبیعیش یا بذر صداش حرف لام هست. من دونه دونه این چاکرا رو که نام میبرم این زیر مینویسم که اشتباه برداشت نکنید، چون ممکنه خوب لهجه‌ام ادا نکنه و به اشتباه بیفتید. به خاطر همین دقت کنید، من حروف رو این زیر مینویسم. چاکرای ریشه مانتراش هست حرف لام، یعنی اگر روی حرف ل شما پافشاری کنید و اون رو تکرار کنید، چه به صورت فیزیکی و چه به صورت ذهنی، چاکرای ریشه شما شروع میکنه به ارتعاش. به این میگن مانترا، به این میگن بذر صدا، به این میگن فرکانس طبیعی چاکرای ریشه. پس فرکانس طبیعی، بذر صدا یا مانترای چاکرای ریشه شد حرف لام. و اما برای چاکرای دوم، چاکرای خاجی یا چاکرای سواتیستانا، بذر صداش یا مانتراش هست حرف وام. واف یه حرف دوم مونده به آخر حروف الفبای فارسی. البته اینا حروف سانسکریت هستن، حروف سانسکریت رو به این صورت تلفظ میکنن. پس برای چاکرای خاجی بذر صدا یا مانترا شد حرف وام که من این زیر براتون می نویسم. مانترای چاکرای ناف، چاکرای مانیپورا حرف رام هست، ر. پس برای چاکرای ناف، چاکرای مانیپورا، مانترا بذر صدا یا فرکانس طبیعی رام رو داریم. پس برای چاکرای مانیپورا، چاکرای ناف، بذر صدا، فرکانس طبیعی رام رو داریم که من باز اون رو براتون این زیر می نویسم که به اشتباه نیفتید. برای چاکرای قلب مانترامون حرف یام هست، حرف آخر الفبای فارسی، حرف یام که باز این زیر دارم می نویسم، حرف یام. مانترا فرکانس طبیعی یا بذر صدای چاکرای قلب هست، چاکرای آناهات یا چاکرای آناهاتا. و اما مربوط به چاکرای گلو، چاکرای ویشوتی حرف هام هست، واو ه ی. حرف ه دو چشم مربوط به چاکرای ویشوتی یا چاکرای گلو هست. من باز این زیر می نویسم حرف هام. و اما برای چاکرای آجنا، چاکرای چشم سوم، مانتراش حرف اوم هست، اوم که باز دارم این زیر براتون اضافهش میکنم. با مانترای چاکرای ساهاسرارا، چاکرای تاج اشتباه نگیرید. مربوط به چاکرای چشم سوم، چاکرای آجنا حرف اوم هست و مربوط به چاکرای ساهاسرارا، چاکرای تاج حرف آم هست، آم و اوم. و اما چاکرای بیندو هم در کریا یوگا بسیار کاربرد داره و اکثر گردش آگاهی و انتقال بذر صدا رو معمولاً از چاکراها به چاکرای بیندو ختم میشه. مانترای چاکرای بیندو هم حرف اوم هست، یعنی مشترک با چشم سوم. عزیزان، این یکی از مقدماتی بود که راجع به کریا یوگا باید میدونستید. و اما مقدمه بعدی مربوط به مسیرهای روحی هست. ما 2 تا مسیر روحی داریم، یکی آروهان، یکی آواروهان. آروهان به مسیر روحی جلوی بدن میگن. اگر شما آگاهیتون رو روی چاکرای ریشه متمرکز کنید و از جلوی بدن انتقالش بدید بیاد به چاکرای خاجی، این یک مسیر جلوی بدن هست. از چاکرای خاجی انتقالش بدید
با انحنای شکم بیاد بخوره به چاکرای ناف و بعد از چاکرای ناف انتقال بدید از روی انحنای شکم بخوره به چاکرای قلب و بعد از جلوی بدن انتقالش بدید به چاکرای گلو و بعد از اینجا انتقالش بدید به چاکرای بیندو. این میشه مسیر آروهان، مسیر قدامی یا مسیر جلوی بدن. اگر در ویدیوهای آینده که تمرینات حرفه‌ای کریا رو براتون شرح میدم حرفی از آروهان به میون اومد، باید بدونید که این مسیر جلوی بدن هست. و اما قبل از اینکه مسیر پشت رو براتون شرح بدم، همونطور که دقت کردید در مسیر آروهان چاکرای آژنا وجود نداره. مسیر آروهان از چاکرای ریشه شروع میشه، میاد چاکرای خاجی، چاکرای ناف، چاکرای قلب، چاکرای گلو و بعد مستقیم میره برای چاکرای بیندو. و در مسیر آروهان یا مسیر جلوی بدن چاکرای آژنا یا چاکرای چشم سوم وجود نداره. و اما در مسیر برگشت، مسیر آواروهان از بیندو شروع میشه. باید تمرکزتون، آگاهیتون رو بندازید رو بیندو، بعد جهش بدید بیایید روی چاکرای آژنا، بعد از آژنا بفرستید بره روی چاکرای گلو منتها پشت گردن روی ستون فقرات. بعد دونه دونه چاکراها رو از روی ستون فقرات باید پایین برید. یعنی از چاکرای گلو که رسیدید از روی ستون فقرات حرکت کنید برید به چاکرای قلب برسید. بعد از چاکرای قلب حرکت میکنید میرید به چاکرای ناف روی ستون فقرات. بعد از چاکرای ناف حرکت میکنید میرید به چاکرای سواتیستانا که در انتهای ستون فقراته، همون استخون لامپی شکل معروف. بعد از اونجا حرکت میکنه از زیر بدن میاد دوباره به چاکرای ریشه میرسه. این میشه مسیر آواروهان که اینها رو باید بدونید تا در تمرینات آینده بدونید من دارم از چی صحبت میکنم. و اما عزیزان این ویدیو روی مقدمات بود و من نمیخوام تمرین جدیدی بهتون بدم. اگر میخوای تمرین کنید همین تمرین ویدیوی قبلی رو انجام بدید. اگر ندیدید که من لینکش رو میذارم توی دیسکریپشن، برید اون رو ببینید و به مدت 1 ماه انجام بدید. عزیزان تمرینات کریا یوگا تمرینات کیفی هستن، یعنی باید با کیفیت انجامشون بدید، سرسری رد نشید. این نیست که من میگم مثلا آگاهیتون رو از ریشه حرکت بدید بیایید روی چاکرای خاجی، یه حسی رو به خودتون بقبولید که دارید انجامش میدید. باید تمرکز واقعی انجام بشه، باید تمرکزتون کیفیت داشته باشه تا به نتایج عالی کریا یوگا برسید. برای این جلسه فکر میکنم همینایی که توضیح دادم کافیه. تمرین جلسه قبل رو به مدت 1 ماه انجام بدید و منتظر تمرین جدید باشید. از اینکه تا پایان ویدیو با من همراه بودید سپاسگزارم. تا دیداری دیگر، بدرود.